وقتی اسم ایران رو میشنوین یاد چی میافتین؟ اینجا تهران است، صدای ایران. ایران یک کشور گرم و خشکه، به همین خاطر بخشی از این کشور بیابونیه. مناظر زیبایی رو میشه توی مناطق کویری ایران پیدا کرد، از کلودهای شهداد تا معدنهای نمک و دریاچه‌هایی که از زیبایی خیره کنندن. بله، ایران بیابون داره، اما همش بیابونی نیست. ایران طبیعت متنوعی داره. در هر گوشه ایران میشه یک قاب و منظره متفاوت رو دید. شمال ایران بزرگترین دریاچه جهان قرار گرفته که به کاسپین معروفه. انقدر بزرگه که دریا صداش میکنن. جنوب سواحل کاسپین رشته کوه البرز واقع شده که از جنگل‌های انبوه پوشیده شده. در ایران رشته کوه زاگرس یک منطقه کوهستانی رو تشکیل داده. جنوب غرب ایران خلیج فارس و جنوب شرق ایران دریای عمان قرار گرفته که به اقیانوس هند متصله. توی ایران میشه همه جلوه‌های طبیعت رو پیدا کرد. کوهستان‌های برفی، دریاچه‌های رنگی و نمکی، آبشارهای بلند، غارهای عمیق، جنگل‌های قدیمی و بکر، دره‌های پیچ در پیچ و عمیق. ایران کلی مرداب و آبگیر داره که میزبان پرنده‌های مهاجره. ایران یک کشور 4 فصله. 4 فصل بودنش به این محدود نمیشه که یک منطقهش هر 4 فصل رو داره. اینجا میشه توی یک زمان واحد 4 فصل رو تجربه کرد. همون موقع که توی اردبیل برف سنگین باریده و زیر کرسی خزیدی و با یه چای قند پهلو مشغول گپ و گفتی، میتونی با یه هواپیما بری سواحل جنوبی و لب ساحل از گرمای آفتاب لذت ببری و هندونه شیرین جنوب رو میل کنی. توی ایران میشه یه دنیای جدیدی از طعم و مزه ها رو پیدا کرد. خوراکی‌های هر منطقه با منطقه دیگه فرق داره. تار و پود ایرانی با نغمه‌های دلربا و شورانگیز سرشته شده. ایران جهان طرح و رنگه. میشه ساعتها توی طرح کاشیاش و نقش فرشهاش غرق شد و خیال پردازی کرد.
داستانه. بارونی از رنگ هاست: سرخ، سفید، زرد، نخودی، سبز، آبی، آبی، آبی. ایران ما یک جهان مینیاتوریه که از زبونها و نژادهای مختلف تشکیل شده. بدون اینکه یکی به دیگری برتری داشته باشه، هر دوره‌ای از تاریخ گروهی وارد ایران شدن و برای همیشه موندگار شدن. میخوایم یک بار تاریخ 7000 ساله ایران رو با هم مرور کنیم. ماجرای تپه‌های باستانی که روزگاری شهرهای بزرگی بودن رو براتون تعریف کنیم. از حکومت‌های محلی بگیم که قبل از عصر امپراتوری ساکن ایران بودن و بعدش ماجرای ظهور اولین امپراتوری جهان رو شرح بدیم. یه امپراتوری بزرگ از سند تا دانوب، از آسیای میانه تا شمال شرق آفریقا، امپراتوری که برخلاف فرمانروایی‌های قبل از خودش مردم سرزمین‌های مغلوب رو قتل عام نکرد. به باور و عقاید مردم کشورهای فتح شده احترام گذاشت. یه جورایی اولین حکومت سکولار جهان محسوب میشه. امپراتوری که هیچ وقت بردهداری در اون جایی نداشت و به زنهای کارگر مرخصی زایمان با حقوق میداد. اگه پیش از هخامنشی‌ها رسم بر این بود که تصویر قتل و شکنجه مغلوبین رو روی دیوار نگاره ها ثبت می‌کردن تا بقیه ببینن و عبرت بگیرن، دوره هخامنشی دوستی و اتحاد روی دیواره ها نقش بست. همه اقوام دست در دست هم و همه در کنار هم به تصویر کشیده شدن. بعدش میریم سراغ باقی سلسله های تاریخی و یک بار با زبون ساده و خودمونی تاریخ ایران رو با هم مرور میکنیم. نه فقط تاریخ سیاسی، بلکه میریم سراغ عامه مردم، سراغ فرهنگ و آداب و رسم و رسوم ایرانی. شنیدم که رستم به مازندران همی رفت با تیغ و گرز گران، بگفت اینو پا اندر آمد به رخش، منم گفت شیراوژن تاج بخش. میخوایم اسطوره هاشو به یاد بیاریم. از آرش و سیاوش و سهراب براتون بگیم. ماجرای نبرد خیر و شر رو روایت کنیم و قصه هاشو بشنویم. قصه رستم و ایران دوستی، قصه ویس و رامی، خسرو و شیرین، لیلی و مجنون و از داستان‌های عرفانی براتون بگیم. میخوایم سهم ایران رو در پیشرفت علم به خاطر بیاریم. از روزهایی بگیم که میتونن چراغ راه آینده باشن. ایرانی ها توی به وجود آوردن قدیمی ترین الفبای جهان نقش بزرگی داشتن. اولین جراحی سر جهان 5000 سال قبل توی همین آب و خاک انجام شده. اولین سزارین در ایران صورت گرفته. هیچ میدونستید اولین دانشمندی که از کروی بودن زمین نوشت یک ایرانی بود؟ یا میدونستید بنیانگذار جبر و شیمی 2 دانشمند ایرانی بودن؟ از معماری ایرانی چی میدونید؟ از تاریخ گنبد و طاق و ایوون چی؟ میدونستید ایرانی ها بزرگترین سازه های آبی تاریخ رو ساختن؟ طویل ترین و عمیق ترین قنات های جهان توی ایران حفر شدن. بزرگترین بنای خشتی جهان توی ایران ساخته شده. کلمه پارادایس از پردیس گرفته شده و پردیس باغ ایرانیه، بهشتی که با تردستی معمار ایرانی وسط جهنم کویر بنا شده. ما بناهای زیادی داریم که در ایران به عنوان میراث جهانی شناخته شدند.
میخوایم از هنر ایرانی بگیم، از زری دوزی، پته دوزی، خاتمکاری، منبتکاری، قلمزنی و آینه دوزی. میخوایم با هم مرور کنیم که چطور ایرانی‌ها اولین سفالهای جهان رو ساختن، چطور نگارگری، تذهیب و کتاب آرایی رو به کمال رسوندن. از سازهای ایرانی چیزی میدونید؟ کمانچه، رباب، تار، دهل و سنتور، گوشه گوشه ایران، چه موقع سرود، چه وقت سوگ، نوای موسیقی طنین اندازه. قصد داریم از ادبیات کلاسیک ایران براتون بگیم. شما رو با زندگی، آثار و سبک شاعران بزرگی مثل حافظ، سعدی، مولانا، خاقانی و فردوسی آشنا کنیم. گاهی هم به ادبیات معاصر ایران بپردازیم و کارهای شاعرانی مثل شهریار، اخوان ثالث و شاملو رو بررسی کنیم. پس آنگاه زمین به سخن در آمد و آدمی خسته و تنها و اندیشناک بر سر سنگی نشسته بود، پشیمان از کرد و کار خویش. یا داستان نویسانی مثل صادق هدایت، ساعدی و گلشیری رو معرفی و نقد و بررسی کنیم. یک گریزی هم بزنیم به سینمای ایران و خاطرات قدیمی رو مرور کنیم. من مشتسن نیستم. چرا ابراهیم پدر ایمانه؟ کاش آینه رو جای مطمئنی گذاشته باشه. ما همگی میمیریم. از همه اینها گذشته تلاش میکنیم ایران رو با مهمون نوازی، رنگ شاد لباسهاش، صدای شرشر آب توی باغهاش، صفای بازارچه‌هاش، رنگ و طرح کاشیهاش، شور و شوق جشنهاش به یاد شما بیاریم. لب کلام این که میخوایم نیمه پر ایران رو بهتون نشون بدیم. نمیخوایم بگیم ایران برترین و بهترینه. مدعی این نیستیم که هر چیزی که توی ایران و فرهنگ ایرانی خوبه. نمیخوایم با بالا بردن فرهنگ و تاریخ ایرانی بقیه رو برنجونیم. تلاشمون اینه که بگیم ما هم حرفی برای گفتن داشتیم و داریم. میخوایم نیمه پنهان، نیمه فراموش شده ایران رو نشونتون بدیم. تا جهان باقی است باقی باد ایران بزرگ.